چه مراتبی از حیات رو دریافت کردید؟ کدوم استعدادها شکوفا شده که تو آدمای معمولی نیست؟ چه فرقی داری با کافران؟ چه گلی رو در عالم طبیعت بو میکنی که اونا نمیتونن بو کنن؟ چه زیبایی رو درک کردی؟ تو الان چی میفهمی دیگران نمیفهمن؟ بگو. چه مراتبی از حیات رو دریافت کردید؟ در قرآن کریم از یک مفهومی به نام حیات صحبت میشه که بیشتر منظورش سطح عالی حیاته، یک زندگی دیگر است. حیات اول یعنی زنده بودن، بعد یعنی زندگی کردن. حیات اول یعنی زنده بودن، بعد یعنی زندگی کردن. باید چشمتو ببندن توی مسجدی که تازه احداث شده با یه مسجدی که 100 ساله دارن توش نماز میخونن، چشمتو ببندن ببرن، باید بفهمی فرقشو. خب پس مشاعر راه نیفتاده، حیات شروع نشده. حیات یعنی چی؟ حیات تو قرآن یعنی زنده باشی به تمام معنا. خب اگه سطح پایین تری از حیاتو داشته باشیم، قرآن میفرماید تو مرده ای. الان میفرماید و ما انت بمسمع من فی القبور. پیغمبر تو کسی که تو قبره که نمیتونی باش حرف بزنی. بابا این که داره راه میره، خدا میفرماید این بابا تو قبره. قبر دیدی تاریکه، نفس نمیتونه بکشه، نفس میکشه، این راه میره، راه رفت. کجا راه رفت؟ من فی القبور. این بر اون نمرده به فتوای من نماز کنید. او در حال تشییع جنازه خودشه، یه نفری داره خودشو تشییع جنازه میکنه. بگو لا اله الا الله، داره خودی راه میده. تو کسی که تو قبره که نمیتونی باش حرف بزنی. خدا میگه این بابا تو قبره. بیاید رفقا یک احساس نیاز به حیات رو در خودمون زنده کنیم. مثال اعلای ما همین چیزیست که شما تجربه میکنید. شمه ای از حیات رو مثل دوست داشتن حسین را که والله قسم مادرت رو اینجوری دوست نداری، مادر فرزندش رو اینجوری دوست نداره، پدرت رو اینجوری دوست نداره، هیچ پدری فرزندش رو اینجوری دوست نداره که تو حسین رو دوست داری. آدم برای مادرش از دنیا بره نمیتونه 10 سال گریه کنه. تو یه رتبه دیگه ای از حیات رو پیدا کردی. اصلا دیگه موقع گریه کردن برای امام حسین حساب نمی کنی امام حسین چقدر به نفعته. تو داری عاشقی رو تجربه میکنی. این یه رتبه دیگه از حیاته. اینجا رو امام حسین خودش تو گودی قتلگاه از خدا اجازه گرفته اومده. خدایا شما اجازه بده من برم یه مزه حیات به اینا بچشونم. پیغمبرها چی کار میکنن؟ میخوان زندت کنن. ما الان مرده ایم. خب بله. یا ایها الذین آمنو استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. این پیغمبر میخواد شما رو زنده کنه، سطح لذتت افزایش پیدا بکنه، سطح عاشقیت افزایش پیدا بکنه، بیشتر کیف کنی. دینی مجموعه آیین نامه برای تنظیم مقررات نیست، زندت میخواد بکنه. یک آقایی بودن از خوبان، شاگردان مرحوم قاضی حضرت آیت الله عیاضی، سالگردشون هست. چندین بار بنده خدمت ایشون رسیده بودم. چه مرد خدایی. یکی از شاگردان ایشون بعد از فوتشون به بنده فرمودن، گفتن من مسئول مدرسه علمیه ایشون بودم. بعد بچه ها منو اذیت میکردن. بعد گفتم که پیش ایشون رفتم، گفتم آقا این بچه ها حرف منو گوش نمی کنن، من میخوام مدرسه رو مثلا کارهای اجراییشو مدیریت بکنم. اینو فکر کنم من برای خودم میگم، ما رو بذار کنار، به هم درس خودمون برسیم. ایشون فرمود من حالا شب میام باهات صحبت میکنم. شب اومد تو حیاط مدرسه منو صدا زد، گفت چرا گله میکنین؟ بالاخره کار کردن این درگیری ها رو داره، سلیقه ها کمی یه جور نیست، صحبت میکنید با هم، بالاخره هم دیگه رو متقاعد میکنید. منم هی داشتم قر میزدم و گوش میدادم و اینا. ایشون همینجوری که داشت صحبت میکرد دستشو دراز کرد و دیدم یه درختی بود، درخت نارنج با یه فاصله 2-3 متر اونورتر. درخت شاخه برگش رو آورد جلو. ایشون یه نارنج کند،
گذاشت تو کف دست منم همینجوری مات دارم نگاه میکنم. بعضی وقتا هم آدم اراده میکنه برخی مشکلات رو حل میکنه، کمی اراده خودتو قوی کن. گذاشت کف دست من، رفت. زنده بشو. واسه شما بچه مذهبی چه مراتبی از حیات رو دریافت کردید؟ ما فعلا داریم دستورات رو اجرا میکنیم. خب دستورات برای این بود که زنده بشی دیگه. کدوم استعدادها شکوفا شده که تو آدمای معمولی نیست؟ چه فرقی داری با کافران؟ چه گلی رو در عالم طبیعت بو میکنی که اونا نمیتونن بو کنن؟ چه زیبایی رایی رو درک کردی؟ تو الان چی میفهمی دیگران نمیفهمن؟ بگو. یه لذتایی باید الان ببری که دیگران نمیتونن لذت ببرن. لما یحییکم، زنده میکنه تو رو. ببین اگه زنده بودی بعد بیاد در موردش با هم صحبت میکنه. آقا ما کجا بریم زنده باشیم؟ همین که تمنای حیات درت ایجاد بشه، این یعنی علائم حیاتی درش دیده شد. این مرده علائم حیاتی درش دیده شد. همین که تمنای حیات درت ایجاد بشه، این یعنی علائم حیاتی درش دیده شد. این مرده علائم حیاتی درش دیده شد.